آقا تا دلت بخواد کاهش سایز دارم ولی این عدد روی ترازو تکون نمیخوره، وزنم هیچ تغییری نمیکنه. مشکلم کجاست؟ کجای کارو دارم اشتباه میرم؟ تو این ویدیو میخوام بهت بگم علت این که کاهش سایز داری و کاهش وزن نداری چیه، آیا این موضوع برات خوبه یا نه، و در آخر بهت بگم وقتی توی این موقعیت قرار گرفتی چه راهکارهایی چه کارهایی انجام بدی که این روند کاهش وزن به نفعت تموم بشه. پس تا آخر این ویدیو رو با من همراه باش. تبریک میگم اگر این حالت رو داری، اگر کاهش سایزت خیلی بیشتر از کاهش وزنته، تو داری از روشی اصولی برای لاغری استفاده میکنی و این لاغری میتونه برات موندگار باشه. حجم چربی های بدنت خیلی بیشتر از حجم عضلاتته و هدف از لاغر شدن تو هم اینه که در درجه اول سلامتی به جسمت بیاد و چربی ها از بدنت خارج شه و در کنار اون زیبایی اندام داشته باشی و تقویت عضلات هم برات اتفاق بیفته. وقتی کاهش سایز بیشتر از کاهش وزن داره برات اتفاق میفته، یعنی این که داری عضله میسازی و چربی های بدنت رو آب میکنی. یکی از علتایی که تو میری سمت لاغری اینه که زیبا دیده بشی. وقتی یکی میاد از زیباییت میخواد تعریف کنه، از اندامت میخواد تعریف کنه، اول میگه خب برو ترازو ببینم وزنت چقدره. اصلا کار به وزنت نداره، به سایزت توجه میکنه و تو در مرحله‌ای که وارد فاز چربی سوزی میشی عملا سایزت بیشتر از وزنت تغییر میکنه. چرا بعداً وارد فاز عضله سوزی میشه؟ وقتی میای از رژیم‌های اشتباه برای لاغری استفاده میکنی، وقتی از قرص‌های لاغری استفاده میکنی یا در کنارش میای از لاغری سریع دنبال سریع لاغر شدنی، مطمئنا به روش‌های رو میاری که بدن رو میبره تو حالت بحرانی. بدن وقتی میره تو حالت بحرانی روز مبادا براش ایجاد میشه، از عضلات کم میکنه. چرا که در روزهای بحرانی، در حالت بحرانی بدن نیاز به انرژی داره، باید ذخیره انرژیش بیشتر بشه. خب چربی ذخیره انرژی بدنه. در کنار در روزهای بحرانی بدن باید مواردی که باعث میشه انرژی هدر بره، انرژی مصرف بشه رو جلوشو میگیره. عضلات مصرف کننده انرژی هستن، کالری میسوزونن و چربی ها ذخیره. من از کجا بفهمم بدنم داره عضله میسوزونه یا چربی میسوزونه؟ یه چند تا نشونه داره. این نشونه ها رو بهت میگم تا به راحتی این موضوع رو درک کنی و در ادامه بهت میگم اگر بدنت وارد فاز عضله سوزی شده چیکار کنی تا از این عضله سوزی خارج بشه و به روند چربی سوزی خودش برگرده. اگه تا اینجای ویدیو رو دوست داشتی لایک رو بزن، بیا تا ادامهش رو بهت بگم. ولی نشونه عضله سوزی اینه که تو نسبت کاهش وزنت بیشتر از کاهش سایزته، یعنی وزن داری کم میکنی اما سایز زیاد تغییری نمیکنه. خب این داره نشون میده که عضلات بدنت داره میسوزه. دومین نشونش اینه که سرعت کاهش وزنت در زمانی که داری لاغر میشی بیشتر از زمانیه که اضافه وزن پیدا میکردی. مثال شما 20 کیلو اضافه وزن در مدت 6 ماه برات اتفاق افتاد، اما کاهش وزنت توی 3 ماه داره این 20 کیلو اتفاق میفته. سه، شل شدگی عضلات. میبینی پوست افتاده میشه، پوست شکم افتاده میشه. چرا؟ چون پوست نمیتونه با اون سرعت کاهش وزن خودش رو هماهنگ کنه. چهارمین نشونه متابولیسم بدنت میاد پایین، سوخت و ساز بدنت میاد پایین. ماه اول 5 کیلو کم کردی، ماه دوم شده 4 کیلو، ماه سوم شده 3 کیلو، ماه چهارم شده 2 کیلو. یه جایی میرسی که وارد استوپ وزنی میشی و دیگه وزنت پایین نمیاد. توی این ویدیو که اینجا لینکشو برات گذاشتم راجع به این صحبت کردیم وقتی بدنت وارد استوپ وزنی شد چطور از استوپ وزنی خارجش کنی و چه چیزهایی رو مصرف کنی. دیگه از نشونه های عضله سوزی اینه که به محض اینکه کاهش وزنت شروع میشه، این کاهش وزن رو توی لاغر شدن صورت میتونی ببینی. البته لاغری صورت فقط به این دلیل نیست، ولی یکی از دلایلی که میتونی بهش توجه کنی تو این موضوع میتونه باشه. من الان فهمیدم بدنم وارد فاز عضله سوزی شده جای چربی سوزی. چه کارهایی باید انجام بدم که از این مرحله خارج بشم و به روند طبیعی برگردم؟ اولین موضوع اینه که هر محدودیتی رو متوقف کن. اکثر عضله سوزی‌ها به خاطر محدودیت هاست و بردن بدن تو حالت بحرانی. محدودیت رو متوقف کن. برای اینکه تو آتیش بیشتری داشته باشی باید هیزم بیشتری بهش بدی. باید مصرف رو بیشتر کنی، مصرف خوراک تو بیشتر کنی و اون محدودیت‌های بیجا و یا مصرف قرص و داروها رو همین الان در مرحله اول کنار بذاری. دومین اتفاقات، خب من وقتی محدودیت رو کنار گذاشتم عملاً متابولیسم بدنم اومده پایین، باید متابولیسم رو ببرم بالا. پس باید مصرف خوراکم رو بیشتر کنم. اما اگر روی بیارم به غذاهایی که همیشه میخوردم، اتفاقی که میفته فقط کالری دریافت میکنم و
باعث میشه دوباره چاق بشم و در کنارش حالم بد بشه از چاقی که برام اتفاق افتاد. اینجاست که باید از غذاهای صفر کالری، غذاهایی که نقصان کالری ایجاد میکنن استفاده کنی تا اون اضافه وزن برات اتفاق نیفته. توی این ویدیو اون غذاها رو بهت معرفی کردم، چطور نقصان کالری ایجاد میکنن، توضیحات کامل رو بهت دادم. این ویدیو رو حتما ببین که کمک کننده است بهت. سومین موضوع، وقتی بدن وارد فاز چربی سوزی میشه باید این فضولات از بدن خارج بشه. یک، از طریق اکسیژن و گازهای تنفسی و دو، از طریق ادرار، مدفوع، عرق کردن این سموم از بدن خارج میشن. پس نیازه که آب بیشتری توی این مرحله بنوشی، نوشیدن آب رو جدی بگیر. و چهارمین موضوع که خیلی مهمه و باید بهش دقت کنی، درگیر کردن سیر تکاملی در انجام تمرینات، در تغییراتته. یعنی الان بهت گفتم تو باید آب بیشتری بخوری، تا دیروز 2 تا آب میخوردی، اوکی من از امروز میخوام 8 لیوان آب بخورم. کاملا اشتباه این موضوع. باید سیر تکاملی رو دخیل کنی، یعنی شما مجازی هر هفته 1 لیوان به اون لیوان آب گذشته خودت اضافه کنی. اگه تا دیروز 2 تا لیوان بود، این هفته 1 لیوان بهش اضافه میکنی، میشه 3 تا لیوان. هفته بعد 1 لیوان دیگه اضافه میکنی، میشه 4 تا لیوان. کم کم در مدت 1 یا 2 ماه این عدد رو از 2 لیوان به 8 لیوان میرسونی. توی کامنت ها برام بنویس تا حالا دچار عضله سوزی شدی، این نشونهایی که گفتم رو داشتی یا نه، و تو چه کارهایی انجام دادی برای اینکه بدنت رو از فاز عضله سوزی خارج کنی. یا اگر سوالی راجع به این جلسه داری توی کامنت ها برام بنویس تا بتونم بهت جواب بدم. اگه این پست رو دوست داشتی لایکش کن و بفرست برای دوستایی که فکر میکنی به این پست نیاز دارن. اگر هنوز کانال من رو سابسکرایب نکردی، دکمه سابسکرایب رو بزن، زنگوله بغلش رو هم بزن که وقتی ویدیو گذاشتم بتونی ویدیوها رو ببینی و ازشون استفاده کنی. حتما این 2 تا ویدیویی که اینجا بهت پیشنهاد دادم رو اگر ندیدی ببین که مطمئنا مرتبط با این جلسه و میتونه بهت کمک کنه. بهترین ها رو برات میخوام. یا علی.